جنگ و فتنه کرد برباد عالمی، صلح و سازش را ستایم هر دمی. یک چوب کبریت کرد جهان را شعله ور، پس جنگ فروزی نیست از اعلی هنر. مرد صلح شو نه که فرد جنگ طلب، نه بهر هم نوع زندگانی تنگ طلب. گر ز حرفت یک جاهی جنگ شد، بهر تو هم زندگانی تنگ شد. آن کسی که دعوت جنگ می دهد، اوست فردی کینه توز بسیار بد. گوید عیسی کوهکی گوش کن سخن، گر امن خواهی حرف از جنگی نزن. گر که هر کس عیب خود را درک کرد،